فاذكروني اذكركم واشکروا لی ولا تکفرون. پس به یاد من باشید تا به یاد شما باشم و شکر مرا گویید و کفران نکنید. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام خدمت همه شما عزیزان بیننده در برنامه نیایش و ستایش. برای همه شما عزیزان آرزوی سلامتی و خوشبختی دائم و پایدار رو دارم. امیدوارم که در سایه لطف پروردگار متعال بتونیم لحظات خوبی رو داشته باشیم و دائم و ثابت با حمایت او، با رحمت و لطف او مسیر سعادت و خوشبختی رو گامزن باشیم. لطف الهی، رحمت الهی، مرحمت پروردگار متعال شامل حال هر کسی که شد خوشبختی رو به دست آورده. هر کسی که از اون محروم موند مسیر غلط و اشتباه رو خواهد رفت. هر موجودی نیاز دائم و ثابت به حمایت الله متعال داره. الله متعال اگر ما رو به خود واگذار بکنه هیچ سلولی، هیچ بخشی از جسم و روح و روان ما نخواهد تونست مسیر درست رو و هماهنگ رو و جهان آفرینش بره. بر این مبنا ارتباط ما با الله متعال، رابطه ما و دلبستگی و وابستگی دائم ما رمز موفقیت، رمز سعادت، رمز خوشبختی هست. ذکر الهی، ستایش پروردگار متعال، یاد آوری مقام عبودیت و وظیفه عبادی و یاد آوری نتایج عبودیت و نتایج وخیم مخالفت با امر الهی نیازهای اساسی هست که به طور مکرر باید ما این نیازها رو برآورده کنیم. گفتیم که قرآن کریم کلش ذکر هست، همش تذکر هست، ذکر مقام الهی و اون چیزی که مرتبط با این مقام هست. یکی از مواردی که انسان در این ارتباط گاهی ازش غافل میمونه احساسات درونی انسان هست که بر انسان وقتی غالب میشه، هیجان غالب میشه، کنترل مسیر، تفکر و اندیشه رو از دست میده. چی میخواد این احساسات یا هیجان ناراحتی و غضب باشه؟ چی میخواد این احساسات در قالب خوشحالی و سرور باشه؟ در هر قالبی که باشه احساسات انسان، هیجانات انسان مانع میشه از این که انسان از عقل و خرد خودش، از یافته های علمی خودش بهره درست بگیره. و انسان به طور طبیعی یکی از نقاط ضعف او بعد از نسیان و غفلت و فراموشی هیجانات هست، هیجاناتی که طغیانگر هست. یاد یا ذکر خلأ موجود در قالب غفلت و فراموشی رو پر میکنه و انحراف در نتیجه هیجانات رو تصحیح و تعدیل و درست میکنه. در موقع هیجان و غالب شدن احساسات انسان فکری برش غالب میشه بر ذهنش، عملکرد و رفتاری رو از خودش نشون میده، گفتار و
اقوالی رو به زبان میاره، با یادآوری و ذکر میتونه این اشتباهات و کوتاهی ها رو جبران بکنه، برگرده به عقل و خرد یا با تعبیر دقیق‌تر به شریعت. یکی از مواردی که انسان در معرض هیجان قرار میگیره، احساسات برش غالب میشه، عاطفه و محبت نسبت به اطرافیان هست. عاطفه و محبت نسبت به اطرافیان در قالب‌های مختلفی در موقع‌های مختلفی مطرح میشه. در اجرای عدالت و انصاف گاهی اینجوری موردی پیش میاد. اجرای عدالت و انصاف، الله متعال میگه که عدالت رو پیش بگیرید، اگرچه با طرف مقابلتون یا فردی که برش حکم داره اجرا میشه از نزدیکانتون باشه، از اقربین و خویشاوندانتون باشه. در ارتباط با نیایش یا دعا، گاهی عدم وجود حاکمیت و سلطه فکر و اندیشه در مقابل هیجان و احساسات و عواطف موجب میشه که انسان چیزی رو بخواد که در واقع به مصلحتش نیست، یا بر چیزی اصرار بکنه که اون خیر براش نیست. ما میشه باید بدونیم که چی میخوایم و چی خیرمون هست. و یکی از مهمترین نکته های ارزشمندی که در دعاها و نیایش های قرآنی و مسنون در سنت نبوی وجود داره همین هست که به ما معرفی میکنه که ای بنده، رو چه چیزایی فکر کن، چه چیزها و چه اموری باید هم و غمت باشه، فکر و اندیشت باشه، براش باید هزینه کنی و براش باید انشغال ذهنی داشته باشی. ای بنده، توجه خودت رو به سه سمتی سوق بده. این خیلی مهم هست. به خاطر این جامع ترین و بنیادی ترین دعاها دعاهایی هست که در کتاب و سنت در قرآن اومده. من میخوام چند آیه رو از سوره هود براتون این بار در این جلسه اشاره داشته باشم که در این آیات دعا هست، ولی دعایی هست که در اون دعا هیجان و احساسات غالب هست و این دعا نباید صورت بگیره، یا از این نوع دعا و درخواست در انسان نباید صادر بشه. قصه نوح رو همتون میدونید که مدت مدیدی حدود 1000 سال قومش رو دعوت داد به سمت حقیقتی که این جهان بر اون قائم هست، الوهیت یکتای الله متعال، حاکمیت رب ذوالجلال و عبودیت او و نتایج وخیمی که در مخالفت این امر وجود داره. اما نپذیرفتن به جز عده خیلی معدودی. قرآن کریم در موارد مختلفی در سوره های اعراف، یونس، هود، انبیا، مؤمنون، فرقان، شعراء، صافات و قمر اشاراتی، بعضی جا مفصل بعضی جا اشاره به قصه نوح و سرگذشت قومش کرده. در سوره هود مقداری مفصل تر میاد موضوع و عاقبت و انتهاش واضح تر، روشن تر برامون بیان شده هست که یکی از نکته‌هایی که در سوره نوح وجود داره، سوره هود وجود داره، در ارتباط با تصحیح دعایی هست که از حضرت نوح در هنگام هلاکت قومش صورت میگیره، تا ما هم بدونیم که
در قالب هیجان هیچگاه اعمال دعا و به همین صورت دست حاجت دراز نکنیم، بدونیم چی بخوایم و چی رو نخواهیم. الله متعال وهاب هست، ولی خیلی چیزها برای انسان خیرش نیست. لزومی نداره که اگر امکانات مالی داشته باشید همش براتون خیر باشه. لزومی نداره که اگر فرزند داشته باشون خیر باشه. همه اینها مشروط هست به این که الله متعال در اون خیر بذاره یا نذاره. نعمتها و داشته های که الله متعال به انسان میده میتونه زمینهای شر رو فراهم کنه، میتونه زمینهای خیر رو فراهم کنه. رب ذوالجلال هست که برامون توفیق این رو میده که ما این داشته ها رو در چارچوب و راستای خیر استفاده کنیم یا غلط استفاده کنیم، یا در چارچوب و راستای خیر قرار بگیرم یا غلط قرار بگیرم. خواهری بود میگفت که من 4 فرزند دختر داشتم و آرزوی پسر در دلم بسیار عمیق بود. دعا میکردم و مکرر کردم تا اینکه بالاخره بعد از سالها الله متعال من فرزند پسری رو داد. فرزند پسر رو هم بزرگ کردم، بالغ شد و بهش بسیار رسیدم، براش خیلی نازش رو هم تحمل کردم تا اینکه این الان بالغ و عاقل شده. ولی متاسفانه نه تنها دردی رو از دل ما نمیتونه برداره، بلکه شده درد خانوادهمون، باعث ننگ و آبروی ریزی تمام فامیل گشته. یک پسر معتاد، خلافکار، یه باری که میگم کاش که اصلا این در حیات ما وجود نمی داشت. از الله متعال میشه بخوایم فرزند صالح رو، مال خیری رو بخوایم که برامون شرایط نیک و درست رو و قرب به الله رو ایجاد بکنه. الا قارون هم مال داشت، فرعون هم حاکمیت سلطه داشت. عمری رو اگر میخوایم عمر مفیدی رو بخوایم. فقط عمر در کافی نیست بگیم عمر نوح کردی یا بکنی. عمر مفیدی رو از الله متعال بخوایم. در ضمن این هیجانات میبینیم که حضرت نوح از ابتدا وقتی که بهشون قومشون انکارشون میکنن و رد میکنن، الله متعال بهشون میگه که اوحی الی نوح انه لن یؤمن من قومک الا من قد آمن. تو با سعی و تلاشی کردی، بیش از اون چی که ایمان آوردن کسی ایمان نمیاره. فلا تبتئس بما کانوا یفعلون، در ارتباط با اون چی که اینا انجام میدن نگران نباش. واصنع الفلک باعیننا و وحینا ولا تخاطبنی فی الذین ظلموا انهم مغرقون. اینایی که دچار ستم شدن، یعنی حکم الهی، نظام الهی، عبادت پروردگار متعال رو نادیده گرفتن، به خودشون ظلم کردن و به اطرافیان هم ظلم کردن. حکم الهی عدل و انصاف هست، به جا هست. غیر از نظام حکم الهی هر چی هست باطل و ظلم هست. تو کشتی رو درست کن زیر نظر ما و در ارتباط با کسانی که ظلم کردن هم هیچ گونه با ما صحبتی نداشته باش. انهم مغرقون، اینا همشون غرق میشن. خب زن نوح میدونید که جزو کسانی بود که ایمان نیاورد و یکی از پسرانش هم به همین صورت این مشکل رو داشت. وقتی که در دوران طوفان حضرت نوح داشت با چشم خودش میدید که دارن همه غرق میشن، عاطفه پدری بهش غالب شد و فرزندش رو خواست که باز هم فرصت هست، برگرد، بیا سوار شو، یعنی که برگرد به این دین حق و بر کشتی بنشین. گفت که به کو پناه میبرم تا اینکه از این طوفان نجات پیدا کنم، که حضرت نوح میگه لا عاصم الیوم من امر الله. از امر الهی هیچ کسی الان نجات پیدا نمیکنه که موجی اومد و غرق شد. در این میان حضرت نوح دعایی رو کرد و نادى نوح ربه فقال رب ان ابنی من اهلی و ان وعدك الحق و انت احکم الحاکمین. پروردگارا،
پروردگار متعال گفته بود که اهل تو، یعنی اهل بیت تو رو من نجات میدم، ولی خب اهل بیت مگر اون کسانی که کفر ورزیدن استثناء بود که زنش از اون جمله بود، فرزندش هم از این جمله بود. این فرزندم از اهل من هست و این وعدک الحق، وعده تو هم که حق هست، شکی درش نیست. و انت احکم الحاکمین، احکم الحاکمین هم تو هستی. این ابنی من اهلی، یعنی جزء خانواده هست، بهش میل دارم، دوست دارم براش که خیری باشه. یعنی اینکه وعده که تو حق است، احکم الحاکمین تو هستی، من دخالت در حکم تو نمی کنم، ولی جزء خانواده من هست. سفارش میکنم که تو که این رو نجاتش بده، این رو هدایتش بده. ولی الله متعال قال یا نوح انه لیس من اهلک. الله متعال میگه نه، این جزء اهل تو نیست، یعنی اهلیت نداره که اهل تو باشه. اهل تو، خانواده تو با نسب نیست. فرزند بودن یا زن بودن به مجرد فرزندی و همسری اهلیت خاندان تو رو پیدا نمیکنه. اهلیت اون کسی داره که ایمان آورده. در نتیجه این دین با ارث نیست که از پدر به پسر امامتش، نبوتش، ریاستش منتقل بشه، بلکه با ایمان و یقین و عمل صالح هست. عمل نیکی که انسان رو به رتبه مقام درست عبودیت برسونه. انه لیس من اهلک انه عمل غیر صالح. این یک قالبی از عملکرد ناصالح هست، یعنی انسان ناصالحی هست، کردارش، عملش، رفتارش، یعنی خودش مثل این که یک مجموعه از اعمال و کردار هست که همش غیر صالح هست. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه توحید در انسانی که وجود نداشته باشه تمام نتایجش غیر صالح هست، هیچ گونه خیری درش نیست. اون چیزی که خیر و برکت رو میاره اون دین و توحید هست. انی اعظک ان تکون من الجاهلین. من به تو توصیه میکنم که از اینکه از جمله افرادی باشی که براشون احساسات و هیجانات غالب بشه. جهل در واقع اون کسی، جاهل کسی هست که برش احساس و هیجان غالب میاد. که یادت در اینجا قال رب اینی اعوذ بک ان اسالک ما لیس لی به علم الا تغفر لی و ترحمنی اکن من الخاسرین. پروردگارا من به تو پناه میبرم که از اون چی که من بهش آگاهی ندارم که چی هست، حقیقتش، کنهش، نهایتش، از تو بخوام. اگر منو نیامرزی و رحمتم نکنی از جمله خاسرین خواهم بود. در نتیجه از الله متعال همیشه خیر رو بخوایم. هرچی به ما داد در صورت خیر هست که او درش خیر رو بذاره. تا برنامه دیگه الله یار و نگهدارتون باد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.